چند هفته پیش یک خبری آمد که ایلان ماسک و مارک زاکربرگ میخوان با هم کشتی بگیرن، میخوان مبارزه کنن تو قفس. دو تا ثروتمند، سوپر ثروتمند مشهور و مهم دنیا که کلی هم با هم حالا اختلاف دارن، رقابت دارن و این حرفا. یه همچین چیزی مطرح شد. اول شوخی بود شاید، بعد جدی شد، حالا شاید دوباره برگرده به همون سطح شوخی و اینا. اما این وسط یه اتفاق جالبی افتاد. ماسک یه روزی توییت کرد که شاید مبارزه رو بندازیم کلوزئوم در روم. بعد وزارت فرهنگ ایتالیا هم تماس گرفته باهاشون، انگار گفته خب شما اگه جدی هستید ما پایه‌ایم که شما بیاید مبارزه رو در کلوزئوم برگزار کنید، به شرط اینکه نان وایلنت باشه، خشن نباشه. حالا کاری نداریم که این میشه یا نمیشه، ولی اگر بشه اتفاق تاریخی خواهد بود در یکی از عجایب هفتگانه جهان. موضوع این ویدیو البته داستان مبارزه ماسک و زاکربرگ و اینها نیست. تو این ویدیو می‌خوایم داستان کلوزئوم رو بگیم. داستان کلوزئوم روم. روم پایتخت امروزی ایتالیا، یه شهریه که از زمان باستان مهم بوده، یعنی از 2500 سال پیش شهر مهمی بوده، مرکز قدرت‌های بزرگی بوده عمدتاً. و این توی شهر روم که قدم میزنی، هر که آمد عمارتی نو ساخت رو میتونی خیلی واضح ببینی و براش مصداق پیدا کنی. از این شهرهایی که دوره‌های مختلف تمدن بشری رو دیده و توی دوره‌های مختلف مهم بوده و امروز رد پای همه این دوره‌ها توش هست. بر همینم برای من روم بیشتر از یک شهره، یه چیزیه اصلا که اونجا هست، انگار که مثلا یادمون نره که رومیان باستان به کجاها رسیده بودن. حواسمون باشه این تمدن غربی امروز از کجا آمده، پایتختش کجاست. این تمدن غربی چه تغییراتی کرده در طول قرنها، لایه لایه چی بهش اضافه شده. یه چیزای از اینا رو واقعا تو روم میشه دید. نمادهای یادآور دوره‌های مختلف تمدن غربی رو حداقل میشه توی روم لایه لایه‌اش رو دید. خیلی جاها میشه دید، کمتر جایی هست مثل روم که بشه همشو با هم دید. هم این رو دید و هم بعد یه دریچه‌ای پیدا کرد به این که اون آدمایی که اون جامعه رو میساختن چه جور آدمایی بودن، چه جور جامعه‌ای ساختن، چی کار میکردن اینا، چی میخواستن، چی میساختن برای اینکه اون چیزی رو که میخواستن بهش برسن. حالا درباره اینم یه خود آخر ویدیو صحبت میکنیم. اول برای خود بریم ببینیم درباره چی میخوایم حرف بزنیم. این کلوزئوم روم که میگیم چیه، اصلا چی هست، ساختمونش و شکلش رو احتمالاً قبلا دیدیم، عکسش رو دیدیم، یه خود درباره‌اش صحبت کنیم. من تنها چیزی که قبلا ازش میدونستم این بود که گلادیاتورها مثلا اونجا میجنگیدن، ولی ماجرا خیلی جالب تر از این حرف هست. هم خیلی جالب تره، هم خیلی وسیع تره و هم توش خیلی داستان برای کنجکاوی بیشتر پیدا میشه. کلوزئوم یکی از یادگارهای بزرگ و معروف روم باستانه. بزرگترین آمفی‌تئاتر دنیای باستانه. در واقع بزرگترین آمفی‌تئاتری که تا همین امروز در جهان ساخته شده. یه استادیومی فرض کنید 2000 سال پیش ساختن که 60000 نفر، 70000 نفر توش جمع می‌شدن، نمایش می‌دیدن. سرگرم می‌شدن، میرفتن حالا نمایش مبارزه گلادیاتوری می‌دیدن که حالا تو فیلم‌های خود ممکنه دیده باشیم، تا یه چیزایی که من اصلا به گوشم هم نخورده بود، مثل نمایش زنده جنگ کشتی‌ها. یعنی چی جنگ کشتی‌ها؟ یعنی نبردهای دریاییشون رو بعضی از منابع میگن اینا بازسازی میکردن. اون تو نبرد دریایی رو، یعنی آب مینداختن کف استادیوم، کشتی میومد تو و ده به جنگ. حالا تعریف میکنیم یکی یکی اینها رو. امروز کلوزئوم یکی از دیدنی‌های رومه. این چیزی که امروز البته هست و میشه رفت دیدش، خرابه‌های بازمانده از کلوزئوم دیگه. سالیان سال رها شدن و غارت مصالح و زلزله و انواع بلایای طبیعی و غیر طبیعی و اینا باعث شده که چیزی که برای ما بمونه همین باشه، بیش از این نمونه. که البته خب اینم کم نیست، ولی خب همه قصه نیست. و همینی هم که هست برای حیرت و تحسین من توریست کافیه. واقعا من توریست عادی کافیه که برم اینو ببینم و دهنم باز بمونه. برای دانشمندا هم کلی سرنخ توی همین هست که برن مطالعه کنن و کاوش کنن و در بیارن که مثلا حالا جامعه روم چه جامعه‌ای بوده، کلوزئوم کارش چی بوده، سیستم تخلیه آب مثلا توش چی بوده، دریچه‌هاش چطوری کار می‌کردن، چند تا ورودی داشته، آدما چطوری میرفتن تو، کجا میشستن. خیلی چیزا رو از رو همین دارن
سعی میکنن که پیدا کنن و خیلی چیزا رو هم پیدا کردن. بریم پس اولش به 2000 سال پیش تقریبا، بریم به قرن 1 میلادی، به شهر روم. رومی که چه جور شهریه؟ رومی که اون موقع 1 میلیون جمعیت داره، بیش از 1 میلیون جمعیت داره، بزرگترین شهر دنیاست. یک سالی هست در تاریخ روم در همون قرن اول معروف به سال 4 امپراتور. یه امپراتوری داشت روم باستان در قرن 1 به نام نرو. الان میگن که خیلی آدم مستبدی بود، اون موقع هم طبقات بالا آریستوکرات‌ها میدونیم باهاش مشکل داشتن، امپراتور بدنام و خشن و خیلی چیزیه. سنای روم ایشون رو خلعش میکنه، در 30 سالگی خودکشی میکنه، دورانش تمام میشه. در تاریخ باستان، در تاریخ مسیحیت، اینا درباره ایشون حرف خیلی زیاده که ما داریم نمیگیم دیگه. ایشون همون کسیه که میگن دستور اعدام سر و ته پیتر مقدس رو داد که بعد مقبره ایشون شد نقطه شروع کلیسای کاتولیک روم و واتیکان و اینا. ولی کاری به اینش نداریم. ایشون که از سلطنت میره کنار، جنگ داخلی بوده، از زمانش در واقع جنگ داخلی شروع شده بوده، جنگ داخلی ادامه پیدا میکنه تا نهایتا حدود سال 70 جنگ میخوابه، قدرت تثبیت میشه، قدرت داخلی تثبیت میشه در رومی که از یک شهر شروع شده، از یک دولت شهر شروع شده، بعد اومده همه جزیره ایتالیا رو گرفته، شبه جزیره ایتالیا رو گرفته، یونان رو گرفته، همه شمال آفریقا رو گرفته، همه اروپای غربی رو تقریبا گرفته، شده یک همچین امپراتوری بزرگی در تمام اطراف دریای مدیترانه. درباره این روم داریم صحبت میکنیم. از شهر روم شروع شده امپراتوری که بهش میگیم امپراتوری روم. ما خب یعنی انقدر بزرگتر شد. سال 70 گفتیم که این قدرت تثبیت شد در همون قرن 1 میلادی. این کلوسئوم رو هم همون موقع همون امپراتور جدیدی که بعد از نرو آمد و به قدرت رسید، همونا شروع کردن به ساختن. بزرگترین ساختمان دوران رو شروع کردن ساختن برای قدرتمندترین امپراتوری زمان. با چه دیدی پروژه برای چی تعریف شد؟ برای اینکه یه چیزی بسازیم که مردم خوشحال بشن، یک هدیه‌ای به مردم که ببینین مردم که ما مثل نرو نیستیم که همه چی رو واسه خودمون بخوایم، باغ واسه خودمون درست کنیم، قصر واسه خودمون درست کنیم. ما واسه تفریح مردم، واسه رفاه مردم هم میسازیم. برعکس کاری که نرو کرده بود، قصر نرو رو اینجایی که الان کلوزئوم هست استخر قصر نرو بود. قصر رو خراب میکنن و به جاش یه چیزی میسازن برای عموم مردم، استادیومی برای تفریح و تماشا. میگفتن امپراتور باید مواظب هم نون مردم باشه، هم سیرک مردم باشه، هم سرگرمی مردم باشه، به هر دوتاش باید برسه. میخواستن از امپراتور اینو مردم سیرک میشدن، سرگرمی لازم داشتن و ساختن کلوزئوم در واقع تحویل دادن همون سرگرمی بود. این وظیفه دوم امپراتور بود. منتها خب طول کشید تا اینو ساختنش. 3 تا امپراتور فلیویان دایناستی که بعد از نرو آمدن طول کشید. یکی شروع کرد و تمام نشد و به بعدی رسید و تمام نشد و نهایتا در زمان سومی تمام شد. پس روی زمینی ساختن که نرو توش واسه خودش یک کاخ عظیمی ساخته بود، استخر بزرگی داشت، یه مجسمه غول‌پیکری هم برنزی از خودش درست کرده بود، 30 متر قدش بود. اونجا شروع کردن این ساختمون رو ساختن و چون در واقع میخواستن نرو رو نفیش بکنن، صورت مجسمه ها رو هم عوض کردن که دیگه نرو نباشه، تنش موند. این مجسمه ها رسانه اون زمان بودن دیگه، مثلا پروپاگاندا میخواستن بکنن این حرفا، با همین مجسمه ها و ساختمون ها و اینا انجام میداد. اینا که حالا میخواستن یه پیام جدیدی برسونن، عکسش رو عوض کردن، یعنی کلهش رو در واقع صورتش رو عوض کردن، یا امپراتورای بعدی رو گذاشتن، یا مثلا خدای خورشید رو، سول رو گذاشتن به جای اون کله. مجسمه موند ولی خب دیگه عکس کله نرو نبود روش. بعدن هم که اصلا تخریب شد، از مجسمه چیزی باقی نموند. حالا یا تو زلزله خراب شد یا حمله جرمن ها خرابش کرد، پایه های سنگیش فقط موند. خلاصه ولی اون استخره رو خشک کردن و در واقع دریاچه مصنوعی رو منظورمونه دیگه، خشک کردن و دورش باغچه بود و از این پاویلیون و همه اینا بود وسط شهر. اینا رو جمعش کردن، شهر آتیش گرفته بود، زمینا خالی شده بود. نرویی که همه زمینا رو بالا میکشید مرده بود، رفته بود و فرصت شده بود که اینا این آمفی‌تئاتر رو اونجا بسازن. زمین پس از اینجا آمد. پولش از کجا آمد؟ مصالحش از کجا آمد؟ اینا رو میگن فتح اورشلیم بود که باعث شد که اینا پول و مصالح و حتی بعضیا میگن نیروی کار مجانی داشته باشن برای ساختن کلوزئوم. وقتی که اورشلیم رو فتح کردن در نبرد با یهودی‌ها، رومی‌ها پیروز شدن اونجا، با اون طلاها و با اونطوری که بعضیا میگن، گفتم نیروی کار مفتی که به بردگی کشیده بودن از اونجا، دیگه میتونستن هرچی بخوان
بسازن. خود روم هم تا دلت بخواد مهندس و معمار و نقاش و بنا و هنرمند و اینها داشت. از حدود سال 70 تا 80 صرف ساختن این آمفی‌تئاتر شد و نهایتا سال 80 تقریبا آماده شد. آمفی‌تئاتر که گفتیم دو سه بار یعنی چی؟ آمفی در یونانی انگار یعنی دو، یعنی دابل، یعنی دو تا تئاتر. آمفی‌تئاتر یعنی دو تا تئاتر. یه سالونیه، مثل خیلی چیزهای دیگه‌ای که بعداً به واسطه رومی‌ها دنیا شناختشون. اینم در واقع یه پدیده یونانیه، یه محصولی از یونانی شدن فرهنگ رومه. ترکیب مهندسی رومی و هنر یونانی. تئاتر، نمایش، کلاً فراغت و تفریحات فرهنگی اصطلاحاً اینا در یونان باستان جایگاه بالایی داشت. تئاتر و نمایش هم در یونان خیلی وقتا پیوند داشت اصلا با طبیعت، یعنی تو فضای باز بود. بر همینم تئاترهای یونانی خیلی وقتا اینطوریه، توی سالن‌ها فضای بازه، در دل طبیعت. آمفی هم نشونه این بود که گرد دیگه، یعنی دور تا دور صحنه رو بیننده میتونه بشینه. صحنه هم حالا صحنه‌ای که حالا میتونه برای نمایش باشه، میتونه برای مسابقه ورزشی، مبارزه اینها باشه، برای اجرای هنری باشه. در روم باستان، در یونان باستان بیشتر سالن‌ها نیم دایره‌ای بود، مثل این در تاورمینای سیسیلی. آمفی‌تئاتر ولی مثل استادیوم‌های بیضی امروز بود، مثل کلوزئوم آمفی بود. از زمان امپراتوری روم 200 آمفی‌تئاتر پیدا شده الان که هست در جاهای مختلف، از انگلیس و فرانسه هست تا الجزایر و تونس و ترکیه، و اصلا هم انگار اینا رو میساختن آمفی‌تئاترها رو واسه جنگ گلادیاتورها. و برای اینم بعضیا میگن مستطیل مثلا نمیتونست باشه، چون اون موقع اگه دوتا گلادیاتور مبارزه میکردن مستطیل بود، یکی گیر میکرد گوشه، کارش تمام میشد. ولی بیضی که درست میکردن بی گوشه بود، اون مشکل رو نداشت، مبارزه بیشتر طول میکشید و خب سرگرمی طولانی تر میشد. خیلی چیز رومیه کلا این آمفی‌تئاتر دیگه، یه نمایشی از این ایده که ما رومی ها خیلی فرهنگ یونانی رو دوست داریم، هنر یونانی رو، معماری یونانی رو، اینا رو خیلی دوست داریم. اونو گرفتیم، یادش گرفتیم و حالا داریم ترکیبش میکنیم با معماری خودمون، چیزایی که خودمون توش خوبیم، مهندسی خودمون و اینا، داریم بهترش رو، بزرگترش رو، چشمگیرترش رو تحویل میدیم. نمونه کارمون هم اینه، همین آمفی‌تئاتر کلوزئوم نمونه کارمون اینه. اون اساطیر یونانی بودن که یونانی‌ها داستانشون رو نوشته بودن یا با تئاتر و نمایش و اینا اجرا می‌کردن. ما اون نمایش رو میاریم همین وسط اجرا میکنیم، نه فقط نمایشی، یه کاری میکنیم که اصلا آخرش یارو میمیره. یعنی نمایشنامه رو با پوست و گوشت و خون اجرا میکنیم، واقعی اجرا میکنیم. مرگ الکی، مرگ نمایشی و اینا دیگه نداریم. ما رفتیم مرحله بعد، با نیزه و خون ایکاروس رو اجرا میکنیم، منتها یه برده ای رو، یه مجرمی رو، یه کسی رو میاریم انقدر میچرخونیمش که مثلا نزدیک خورشید که داره میشه بمیره. واقعا اینطوری نمایش واقعی اینطوری بیشتر میچسبه. یه همچین روحیه‌ای داشتن در کار. خلاصه ولی اینو ساختن، حدود سال 80 میلادی قرن یک آماده افتتاح شد. مراسم افتتاحیه گرفتن. چه افتتاحیه‌ای مفصل، 100 روز میگن که مراسم افتتاحیه‌اش طول کشید با برنامه‌های متنوع. از این نمایش‌ها داشتن که حیوان وحشی رو میآوردن مینداختن به جون هم، با مبارزه اینا رو تماشا میکردن، یا آدمی رو میفرستادن که شکارش کنه اون وسط، یعنی شکار آدم و حیوان رو میدیدی، شما زنده جلوی چشم خودت میدیدی یه پرنده ای رو، یه حیوان وحشی رو، چیزی رو. یه نویسنده نوشته در بازی‌های افتتاحیه که میگم 100 روز طول کشید، بیش از 9000 قلاده حیوان وحشی کشته شد. 9000. حالا داستانش رو جلوتر میگیم. خیلی عدد عجیب غریبی. خلاص افتتاحیه یه همچین برنامه عجیب غریبی بود. البته خب اون چیزی که اولش ساختن همون نهایه نبود دیگه، چند بار ترمیم شد، هم ظرفیت اضافه کردن به بالاش، هم تجهیزات و امکانات به پایینش اضافه شد، تخریب شد، درست شد، بازسازی شد. من بیشتر از اون جزئیات ساختش که خیلی هم البته جالب هستن تو این ویدیو میخوام برم سراغ در واقع استفاده هایی که ازش میشد. چون از سال 80 فکر کنیم دیگه، مثلا ما الان استادیوم میسازیم، چند سال بهره برداری میکنن ازش. از این کلوزئوم از سال 80 استفاده کردن تا اواخر قرن ششم، یعنی 500 سال ازش بهره برداری کردن کم و زیاد. بعد یه مدتی شد مثلا قبرستون، یه مدت توش مغازه اینا باز کردن، زیرش عبادتگاه شده بود، یه مدت تبدیل به کاخ شده بود، یه مدت متروکه افتاده بود، یه دخمه‌ای شده بود واسه خلافکارا و اینا، و یه مدت زیادی هم افتاده بود دست پاپ‌ها.
میگفتن که اینجا جای مقدسیه، چون که مسیحی‌ها رو اینجا اعدام میکردن، خون شهدای مسیحی اینجا ریخته شده و چون مقدسه ما اینجا فقط باید کارهای مذهبی بکنیم و مال ماست اصلا و اینها، که البته ادعاییه که کلا الان رد شده است، تقریبا شاهدی براش نیست که اونجا مسیحی ها اعدام می‌شدن. این حالت این که تبدیل بشه به آثار باستانی و اصلا برن کاوش کنن در بیارن که اون زیر چی بود و اینا، اینم از قرن 19 شروع شده. شروع کردن به کندن تا 6 متر رفتن پایین و نهایتا دیگه زمان قرن 20 زمان موسولینیه که کل بنا از زیر خاک در آمده و تبدیل شده به جای توریستی و اینا. بریم سراغ اینکه اون تو چی کار میکردن. اطلاعات دیگه‌اش رو جاهای دیگه تو ویدیوهای دیگه احتمالاً میتونید تو یوتیوب پیدا کنید، ولی اینا خیلی نیست، اینطوری جمع و جور جایی نیست. بریم با همون مراسم افتتاحیه هم شروع کنیم. برنامه‌های شبیه افتتاحیه در روم باستان قبلا هم داشتن، یعنی غیر از اون هم داشتن. یه روال مشخصی هم اینا داشت که صبح چیکار میکنن، ظهر چیکار میکنن، عصر چیکار میکنن. تقریبا تقویمشو همه اینطوری میگن که شروع برنامه روز با جنگ درندگان بود. اول روز اینو مردم جمع میشدن میدیدن. بعد دم ظهر که میشد چند تا اعدامی می آوردن، اعدام میکردن. ولی اصل هیجان بعد از ظهر بود که عموماً اختصاص داشت به جنگ گلادیاتورها که خب اوج برنامه ها بود و بعضی وقتا هم اون بازسازی نبردهای معروف دریایی رو گفتیم. بعضی وقتا صبح هم انجام البته میدادن. ولی برنامه روز یه همچین برنامه متنوعی بود، انقدر چیزای متفاوتی میتونستن ببینن. جنگ درندگان چطوری بود؟ اون شکار درندگان چطوری بود؟ یه جور نمایشی بود اینم در روم باستان. حیوان وحشی رو می آوردن مینداختن وسط و یا برای مبارزه باهاش یا برای شکارش یه کسی هم میرفت اون وسط و شروع میکرد باهاش درگیر شدن. مردم هم دارن تماشا میکنن. ریشه قصه میگن برمیگشت به زمان اسکندر که یکی میذاشت جلوی شیر مبارزه کنه، خودش تماشا میکرد. بعد امپراتوری روم هم گسترده بود، خیلی بزرگ بود، خیلی حیوانات مختلف و متفاوتی رو میتونستن از سرزمین‌های امپراتوری بیارن اینجا، مثلا از آفریقا، از شمال آفریقا بیارن اینجا برای مبارزه. فکر کنیم به این یه خورده‌ای. من دفعه اولی که بهش فکر کردم، دفعه اولی که خوندم درباره‌اش رو دیدم و اینا، اینطوری حواسم نرفت بهش که شیر شوخی نیست که تو شیر رو می‌خوای بیاری بندازی باهاش مبارزه کنی. خیلی باید مواظب باشی که بقیه رو نداره، داروی بیهوشی ندارن که اینا بهش بزنن، که سراغ تماشاچیان نره. چطوری محفوظ کنی اینا هم بتونن ببینن، هم نزدیک باشن، همین که خطری براشون نداشته باشه. اصلا اینا رو چطوری نگه می‌داشتن، چطوری از اون جایی که نگهشون می‌داشتن آزادشون می‌کردن، کجا می‌آوردن باهاش مبارزه می‌کردن که فقط اونی که داره باهاش مبارزه می‌کنه در معرضش باشه. اینا مسئله‌هایی بود که اون موقع براش راه حل پیدا کرده بودن. مسئله مرگ و زندگی هم شاید بگیم نبود براشون، یعنی برای سرگرمی بود، ولی برای حل کردن مسئله هایی که بتونن این سرگرمی رو داشته باشن ابداعات خیلی مهمی کردن. صحبت یکی دوتا شیر و یکی دوتا حیوان هم نیست. در روز افتتاحیه کلوسئوم گفتم گزارش هست که تا 9000 قلاده حیوان کشته شدن. 9000 شیر، فیل، خرس، ببر، گوزن، گاو، عقاب، شاهین، پلنگ، روباه، خرگوش، هیپو، سگ، شتر. خیلی حیوانات متفاوتی اونجا هستن. بعضیا رو میگن مبارزه میکردن باهاشون، بعضیاشون نه مثلا تعلیم دیده بودن یه خورده ژانگولن و اینا اجرا میکردن. یه حیوانی فقط انگار استثناء بوده باهاش شوخی نمیکردن، اونم گرگ بوده. یک احترامی انگار براش قائل بودن. شاید یه ربطی داشته باشه به اون افسانه‌ای که شهر روم رو دو برادری بنا کردن که گرگ بزرگشون کرده بود. خلاصه ولی من خوندم که با گرگ از این شوخی‌ها نمی‌کردن، ولی با بقیه می‌کردن، مخصوصا شیر رو از شمال آفریقا و سوریه و اینجور جاهایی که همه در امپراتوری روم بود می‌آوردن. این آوردنش هم خودش پروژه امپراتوری که میتونه مثلا کلی شیر بیاره برای تماشای مردم محبوب میشه. نمایش قدرتش هم هست دیگه. اینا ما میگیم که شکار بلد بودن، شکارچی بودن اینا، ولی شیر رو زنده گرفتن، خرس رو زنده گرفتن 2500 سال پیش از آفریقا تا روم آوردن خیلی پروژه عجیبیه. یه دونش هم خیلی پروژه عجیبیه. انقدر عجیبه که بعضیا میگن که نمیتونستن، چون میگن نمیتونستن رومیا انقدر آورده باشن، میگن حتی برای رومیا هم قفل بوده این مرحله، پس این روایت ها اغراق شده است. و البته اینا چیزایی هم هست که ما شواهد فیزیکی براش خیلی نداریم، یعنی توی کتابایی که اون موقع نوشتن هست میبینیم میخونیم دربارش، ولی شواهد فیزیکی برای خیلیاش نداریم. برای اینا شواهد فیزیکی نداریم، ولی یه چیزایی هم هستن که همونقدر عجیبن
ولی براشون شواهد فیزیکی داریم. مثل چی؟ مثل اصلا ساختن یه سیستمی که اجازه بده شما همچین برنامه‌ای رو توش اجرا کنی. یعنی چی؟ یعنی شما یک سنی بسازی، یه صحنه‌ای بسازی، یه آسانسورای قفسایی چیزی داشته باشی که 50,000 نفر بتونن بیان در شرایط تقریبا امنی ببینن جنگیدن، مبارزه، کشته شدن شیر رو. از خود ساختمون تا سیستماش تا ادارش، اینا خیلی جالبه. یه بخش زیادی از بنا زیر خاک بود. اینا میگم در قرن 19 حفاری کردن، رفتن پایین، کم کم در آوردن زیرش چه خبره. حالا مصالحش و معماریش و اینا به کنار، اون تجهیزات و ماشین هایی که زیر زمین داشتن، ماشینالاتی که تماشاچی‌ها نمیدیدن اینا رو، تماشاچی‌ها کفو میدیدن. کف چوبی بود، البته چوبم نمیدیدن روش، چون ماسه ریخته بودن، خاک ریخته بودن که اون همه خونو بتونه جذب کنه دیگه، ولی زیر اون چوبی بود و تماشاچی اینو میدید. یه جای دیگه بود که این یهو باز میشد، این حیوونا، این مبارزا، اینا یهو ظاهر میشدن، تماشاچی‌ها دیگه کف و خون قاطی میکردن. یهو شیره اومد وسط صحنه. بعضی جاها نوشتن که موزیک زنده هم داشتن که در لحظه‌ای که قفس رو باز میکردن دیگه به اوج میرسید موزیک. توی فیلم گلادیاتور هم دیدیم دیگه، یهو میاد بالا میره به جنگ راسل کرا. بعضی از صحنه‌های اون فیلم بازسازی تصاویری هستن که رو موزاییک‌های اون دوره نقاشی شدن و ثبت شدن. یک مکانیزمایی درست کرده بودن با چوب و طناب و انواع قرقره و اینها، خیلی جالبه. توی این ویدیو میتونید پروژه بازسازیش رو ببینید که چطوری اومدن همونطوری یه قفس آسانسوری ساختن که یه کاری بکنید که حیوان یهو ظاهر بشه کف استادیوم. فقط اینو اینطوری نبینیم که یه آمفی‌تئاتر واسه سرگرمی و جنگ گلادیاتورها، این هست، ولی زیرش یه پروژه مهندسی پیچیده است. قدرت نمایی مهندسی از بزرگترین قدرت روز دنیاست، از امپراتوری روم، قدرت اول اروپای اون قرن هاست. رومی ها جنگ و مبارزه تو پوست و خونشون بود. تماشای خون و مبارزه در کلوزئوم هم یادشون مینداخت که کی هستن، هم یادشون مینداخت چطوریه که دارن به این سرزمین ها حکمرانی میکنن. بالا نمایش خون و شمشیر، پایین نمایش نادیدنی از هنر مهندسی رومی های باستان. یک سیستم قفس آسانسوری که هم حیوان وحشی رو مواظبش باشه که در نره، مثلا کار خطرناک نکنه، به بقیه آسیب نزنه، و همون موقعی که لازمه رهاش کنه که بره بدره. 28 تا از این آسانسورها گذاشته بودن بک استیج. یه پروژه‌ای هست دارن سعی میکنن همون سیستم رو بازسازی کنن. تو مستند نشنال جیوگرافی تو یوتیوب پیشنهاد میکنم ببینینش. ماکتشو دارن میسازن با مهندسی امروز، با طراحی سه‌بعدی، با تسمه نقاله و دریچه‌های کف و همه چی کامل. بیننده ها البته میگم اینا رو نمیدیدن دیگه. بیننده ها مبارزه این وناتورها رو میدیدن با حیوانات درنده، گلادیاتورهای شکارچی رو با حیوانات درنده، که مثل گلادیاتورها اینا هم عموماً یا از طبقات پایین بودن یا خلافکار بودن، و مثل گلادیاتورها اینا هم میرفتن مدرسه مخصوص، کلی تمرین و آموزش و اینها، و اگر محکوم به اعدام نبودن یه سلاح هم برای مبارزه میگرفتن، بعد برن جلوی چشم هیجان زده رومی ها با شیر درگیر بشن که حالا یا بکشنش یا اینکه کشته بشن دیگه. بعضی وقت اصل هیجان این بوده، واقعی، ملموس و پر از خون. بجز این قصه شکار و نبرد درندگان، مراسم دیگه مراسم اعدام بود. برای اونم استادیوم های روم باستان پر میشد به تماشا. حالا یا به صلیب میکشیدن یا میسوزوندن یا مینداختن محکوم به اعدام رو اون وسط جلوی همین حیوانات وحشی با دست خالی. اونایی که دیگه خلافشون خیلی سنگین بود یا از طبقات پایین بودن، و این هم مراسم محبوبی بود. کلا نمایش دوست داشتن رومی ها، خون و مبارزه هم دوست داشتن، ترکیبشون دیگه واقعا برنده بود. و این مراسم اعدام مراسم خیلی معمول تری بود، خیلی روال تر بود. اون مبارزه با حیوان درنده برنامه روال نبود. اگر حالا مثلا عروسی بود، یه تاجگذاری بود، سالگرد پیروزی مهمی بود، جشن وحدتی بود، چیزی بود، یه همچین مراسمی برگزار میکردن. یا مثلا اگر افتتاح استادیوم بود که خب خیلی مناسبت، افتتاح آمفی‌تئاتر بود، خیلی مناسبت خاصی بود دیگه. به وجد می آمدن مردم از دیدن مبارزه حیوان وحشی. و من یکم به این فکر کردم، دیدم که اونقدی شاید عجیب نباشه. ما الان مستند حیات وحش داریم و میبینیم دیگه، خیلی ها میشینن میبینن اینها رو. شیره میره مثلا آهو رو میگیره میدره، اینا هم همینو میرفتن میدیدن، فقط از نزدیک میدیدن.
100 روز پشت سر هم میدیدن. حالا ایناش که یه خورده عجیبه دیگه، تا 90,000 حیوان رو میدیدن که چطوری داره دریده میشه. البته بعدن میگن یکی اومد رکورد این مراسم رو زد، 120 روز روزی 90 تا حیوان کشتن، رکورد رفت بالای 11,000 تا. توی مستند نشنال جیوگرافی میگفت یه حیوانایی رو این برنامه‌های اینا هل داد به سمت انقراض از بس که آوردن و کشتن. بعضی وقتا مراسم خیلی هیجان انگیز میشد، خود فرمانده ها، سناتورها، امپراتورها اینا میپریدن وسط، شروع میکردن یه تیری هم اینا انداختن و برنامه حیوان کشی اینا تا قرنهای بعدم ادامه داشت. و اصلا شاید بشه یک خط کنجکاوی جدید این باشه که نگاه کنیم ببینیم اون برنامه‌های اون موقع چطوری رسید به این فرهنگ مثلا بریم استادیوم مبارزه ببینیم، تشویق کنیم، داد بزنیم، بعضی وقتا یه مقدار خونم توش باشه که حالا مثلا زهرش گرفته شده ولی یه مقدار زیادی به اون شبیه دیگه. این حالا موضوع یه کنجکاوی دیگه است. اما اینا چیزای نه که چیزای عادی بود، ولی اینا یه سری از برنامه‌ها بود. عجیب ترینی که من شنیدم درباره کلوزئوم اینا نبود. عجیب ترینش نبرد کشتی‌ها بود که میگن در جاهای مختلفی از روم اجرا میشد، از جمله در کلوزئوم. نبرد کشتی‌ها چی بود قصه؟ میگفتن وای پسر چه جنگی کردیم، رفتیم در دریا مثلا با اون کارتاژ ها مبارزه کردیم، چه نبردی بود، نبرد یونان و سیراکیوز، اونو بیایم بازسازی کنیم. از زمان جولیوس سزار میگن این سبک شروع شده بود. آب میریختن کف، یه قایقایی میساختن کف صاف مناسب عمق کم، اون وسط آب حتی یه جزیره مانندی میذاشتن، بعد میرفتن مثلا پیاده میشدن رو اون جزیره با هم می‌جنگید. یه مقدار باز شک هست درباره اینکه واقعا توی کلوزئوم همین اجرا می‌شده یا نه، یا اینکه وقتی اجرا می‌شده آب انقدری بوده که کشتی میتونسته غرق بشه، یا اینکه نه کشتی‌ها میآمدن سربازا رو میآوردن، سربازا میرفتن تو جزیره همدیگه رو می‌کشتن. ولی نوشتن بعضی از نویسنده‌های هم عصرش که تا 4,000 اسیر جنگی رو اونجا انداختن به جون هم و به مبارزه هم که مثلا خدمت هم برسن. بعضی هم نوشتن اسیران جنگی رو سوار کشتی میکردن و اون وسط غرق میکردن جلوی چشم تماشاچی‌های هیجان زده. و با چیزایی که ما از معماریش میدونیم که در قرن اول ساخته شدنش میشده این کار رو کرد و این از اون چیزایی بود که راستش تا مدت‌ها بعد از دیدن کلوزئوم تو ذهن من موند که اینا 2000 سال پیش چه کرده بودن واقعا، هم از نظر دستاوردهای مهندسی و اجرایی، هم عجیبترش از اهمیت سرگرمی و نمایش براشون. صبح میگن آب میکردن، کشتی غرق میکردن، بعد خالی میکردن، بعد از ظهر همون سن آماده بود برای نبرد گلادیاتورها. استاد سیستم های انتقال آب بودن. اینجا واقعا اینو نشون دادن. جزئیات این سیستمشون الان داره پیدا میشه و همچنان شگفت زده میکنه. هم حرفه‌ای کار رو شگفت زده میکنه، هم ما دنبال کنندگان مشتاق رو. تو همون مستند نشنال جیوگرافی پیشنهاد میکنم ببینینش که چطوری اینا از 40 تا مسیر آب رو احتمالاً می آوردن تو، پر میکردن در زمان کوتاه و بعد از 4 تا مسیر در زمان کوتاه خالیش میکردن. یعنی نبردهای دریایی رو همونجا یه استخر درست میکردن، همونجا اجرا میکردن که اینطوری تو همون آمفی‌تئاتری که نبرد شیر و پلنگ و درندگان هست، همون آمفی‌تئاتری که اعدام میشه، همون آمفی‌تئاتری که جنگ گلادیاتورها هست، تو همون روز جنگ کشتی ها هم داشته باشه. بجز اینها البته جنگ گلادیاتورها هم بود که معروف ترین چیزیه که شنیدیم. تو همون روز افتتاح هم، تو مراسم افتتاح هم یه برنامه‌ای که داشتن، 2 تا گلادیاتور معروف اون زمان، 2 تا از بهترین مبارزان زمان، یکی رومی یکی بربر، هر دو محبوب و هر دو احتمالاً برده، اینا رو آوردن وسط انداختن به جون هم. امپراتور هم نشسته بود در جایگاه به تماشا، همه رو داره میبینه، همه دارن میبیننش، میفهمن که مرگ و زندگی اینا دست امپراتوره و اوج برنامه همینه دیگه. یکیشون واقعا ممکنه بمیره، ببرن آزاد میشن، از بردگی در میان، شهروند روم ممکنه بشن و به بازن هم ممکنه بمیرن. بعد مبارزه هم اینطوریه که دیدیم دیگه، یکی یه قابلمه تقریبا میذارن سرشون، سنگین، درست نمیتونن ببینن، سپر سنگین به دستت، به جنگ برای جونت. مبارزه عجیبی میشه همین در روز افتتاح که میگن که یه طوری میجنگن هر دو بیرمق میافتن و امپراتور باید بیاد رأی بده. امپراتور هم معمولا همون کاری رو میکنه که جمعیت بخوان و نهایتا امپراتور تصمیم میگیره اینا مساوی هستن، هر دو برنده شدن، من به هر دو زندگی میدم. خوب اگر به جنگی امپراتور رو سربلند کنی، راضی کنی، امپراتور بهت زندگی میده. یه نمادی از قدرت نمایی اینطوری امپراتور هم بود دیگه.
و همه هم راضیان، گلادیاتورها راضیان، امپراتور راضیه، جمعیت هم راضی. اینا یه سری از مراسمی بود که خلاصه اونجا برگزار میشد. یه چیز دیگری که اونجا برای من جالب بود این نظم و سیستمی بود که این برنامه داشته. تصور کنیم باز دوباره یه لحظه بیایم 2000 سال بیایم جلو، استادیوم‌های امروز خودمون رو نگاه کنیم، 50000 نفر میخوان برن توی یک استادیومی برنامه ببینن، کم نمیشه که میبینیم مثلا بلیت فروشی یه گرفتاری داره، یه رسوایی میشه، نظم نداره، بلیت میفروشن جا نیست، جا هست بلیت نیست، بلیت میخری نمیدونی کجا بری بشینی. امروز در 2023 خوبه فکر کنیم به این قصه که 2000 سال پیش بدون امکانات امروز، بدون ابداعات این 2000 سال، اینا چطوری این برنامه‌ها رو اجرا می‌کردن. یه چیزایی رو مورخین و نویسنده‌های اون موقع نوشتن، یه چیزایی رو هم کاوش‌های الان به دست میدن و یه تصویری درست میشه که روز مسابقه در کلوزئوم چطوری بوده. اولا که طبقات مختلف کلوزئوم هر کدوم جای یکی از طبقات جامعه رومی بوده. هرچی پایین‌تر طبقه بالاتر، یعنی هرچی به صحنه نزدیکتر طبقه بالاتر، جایگاه بالاتر. امپراتور جاشون پایین معلومه، ورودیش جداست، از زیر مجسمه‌های برنزی میره تو، اسمش هم مثلا حک شده تو جایگاهش. بقیه هم به ترتیب میرن تا سناتورها و گروه‌های دیگه و دیگه اون بالا بالاها مردم عادی، یا یه جاهای نوشته بالا بالاها زنها و برده‌ها میشستن. دیدشون به صحنه خیلی کمتر بود، اما این مزیت رو هم داشتن که تو سایه بودن، چون اینم باز یه چیز عجیبه. کلوزئوم رو براش با یه بادبان مانندایی براش یه سقف موقت درست میکردن که آفتاب سوزان روم نسوزونتشون، در امان باشن. یه سقفی بود که میتونست باز بشه و اگه لازم بود با همون سیستم بادبانی جمعش میکرد. قرن اول میلادی، سال 80 امپراتوری روم در اوجه و یه آمفی‌تئاتر 50,000 نفره میسازه 2000 سال پیش برای یک همچین برنامه‌هایی. نماد خیلی جالبی از روم این کلوزئوم، این ساختمونی که الان عکسش روی سکه‌های 5 سنتی یورو هست، نسخه ایتالیاییش قدیم هم بوده روی سکه‌ها، یکی از پربازدیدترین بناهای تاریخی دنیاست. همه اونایی که میرن روم، من فکر میکنم که میرن این رو میبینن، سالی چند میلیون نفر میرن این ساختمون رو میبینن. و برای چی ساختنش؟ موقعی که ساختنش احتمالاً به همون دلیلی که همه بناهای تاریخی رو میسازن، یه بخش زیادیش برای پروپاگاندا، برای اینکه ببینید ما چه قدرتی داریم، ببینید ما چقدر شاخیم که میتونیم همچین چیزی بسازیم. مایی که رفتیم اورشلیم رو فتح کردیم، با چیزهایی که از اونجا آوردیم یه کلوزئوم میسازیم که نمادی از قدرت ما. رو کاربریش میشه نگاه کرد، به ترکیب هنر و نمایش و جنگ و هیجان و خون میشه نگاه کرد، به طراحی و مهندسی درخشانش میشه نگاه کرد، میشه رد همه این چیزها رو توی این کلوزئوم گرفت و میشه مثلا یه جور دیگه نگاه کرد. میشه اینطوری هم نگاه کرد که اینا چه جور آدمایی بودن. ما بعد 2000 سال میبینیمشون، تحسینشون میکنیم، شاید تعجب میکنیم، محکومشون میکنیم، شاید چندشمون میشه از یه کارایشون، ولی خودشون چی فکر میکردن؟ فکر میکردن دارن چه کار میکنن وقتی مثلا میرفتن آمفی‌تئاتر یه همچین خشونت عریانی ببینن. یه چیزایی رو که اینجا گفتم بعضی از مورخین میگن شواهد محکمی براش نیست، بعضیا میگن عددها با اغراق آمیخته شده، بعضیا هم البته پشتش وای میسن، بعضیا میگن بدون داروی بیهوشی نمیتونستن انقدر حیوان وحشی آورده باشن از آفریقا. اعدام مسیحیان رو کلا الان میگن که افسانه است، مخصوصا با اون تعداد و اینا، همچین قصه اونجا اتفاق نیفتاده. ولی به قول این مقاله خیلی جالب میگه شما اگه میخواستی یه کاری بکنی که بیشترین تعداد ممکن از آدم‌ها بتونن یه قتلی رو از نزدیک ببینن، اگه هدفت این بود، بهتر از کلوزئوم چیزی نمیتونستی بسازی. اونایی که میرفتن اونجا نمیرفتن یک تفریح آرام و دلپذیری داشته باشن، میرفتن خشونت ببینن. اونی هم که ساخته بودش برای همین ساخته بودش، برای این ساخته بودش که شاید قدرت خداییش رو نشون بده که مرگ و زندگی دست منه، و واقعا هم تونسته بود با همون احتمالاً حکومت بکنه و حکومتش رو دوام بده. امروز چیکار میکنن در کلوزئوم؟ امروز خب ما میریم میبینیم، به عنوان اثر تاریخی نگاهش میکنیم، یه برنامه‌های اونجا میذارن. پل مکارتی مثلا اونجا این افتخار رو داشته که بتونه در یک همچین باقی مانده ای از تمدن بشری کنسرت راک بذاره. به نظر من واقعا خوش به حال کسی که تونسته اونجا بره در دنیای ما برنامه بذاره و کسایی که رفتن شرکت کردن. البته شرایطش طوری نیست که خیلی جمعیت زیادی بتونن برن توش برای یه کنسرتی، ولی برنامه‌های محدودتر میشه توش گذاشت. بوچلی هم برنامه داشته. کنسرت پل مکارتی مثلا خیریه بوده و تعداد آدما کم و بلیت خیلی گرون و اینها.
نورپردازی‌های جالبی روش میکنن. مناسبتی، یه مناسبتی که نورپردازی‌های جالب میکنن اینه که وقتی که یه جایی از دنیا حکم اعدام لغو میشه، میگن که اونجا رو نورپردازی میکنن به رنگ طلایی. داستانم اینه که احتمالاً به خاطر اون ارتباطی که داره با مراسم اعدام یه نمادی شده برای مخالفت با مجازات اعدام. چند بار تظاهرات ضد اعدام اونجا برگزار شده. ایتالیا البته الان 80 سالی هست که حکم اعدام لغو شده، ولی خب این کلوزئوم یه جاییه که میگن حکم اعدام لغو میشه یا قانونی عوض میشه، اینا این اتفاق میفته، نورپردازی طلاییش میکنن. دیدنش تجربه عجیبیه واقعا، مواجه شدن با یه چیزی که از زمان ساختش تا حالا آدم‌ها آمدن و دیدنش، یه زمانی رفتن و استفاده کردن، الان هم مثلا 100 سالی هست حداقل که دارن میرن میبینن، دربارش فکر میکنن، مینویسن، نظر میدن و ما میتونیم حرفای اونا رو هم بخونیم و ببینیم. اون وقت مثلا ما اگه قرار نیم ساعت بهش فکر کنیم، این نیم ساعت دیگه فقط نیم ساعت فکر خودمون نیست، حاصل خیلی فکرهای دیگران هم راهشو پیدا میکنه به فکر ما. میدونید چی میگم؟ ما اصلا یه کاری که داریم سعی میکنیم تو این ویدیو شبیه این ویدیو بکنیم تا یه حدی همینه دیگه، نه اینکه همه حرفای مهمی رو که مثلا تو این 2000 سال دربارش گفته شده ما تو این زیر یه ساعت اینجا گفتیم، طبعا این نه، ولی یه کاری کردیم که چکیده خیلی ساعت خوندن و فکر کردن و دیدن درباره این موضوع به شما برسه. این کاریه که تلاش میکنیم بیشتر بکنیم و بهتر بشیم توش و امیدوارم شما هم که این کار رو دوست دارید به ما کمک کنید که ما بتونیم همینطوری و بهتر از اینطوری این کار رو ادامه بدیم. دم شما گرم. من علی بندری هستم. این کانال یوتیوب بی پلاس.